درود و احترام خدمت دوستان و همراهان عزیز، همونطوری که اطلاع داده بودم در لایو امشب با موضوع آیا تنها راه عبور از استبداد خیابان هست دعوت کردم از استاد بزرگوارم جناب آقای دکتر صادق زیباکلام، استاد تمام علوم سیاسی دانشگاه تهران، و همینطور از استاد ارجمند جناب آقای دکتر تورج عطابکی، پژوهشگر ارشد آکادمی سلطنتی هلند، تا به بررسی این سوال کلیدی و مهم بپردازیم که آیا واقعا جز خیابان راهکارهای دیگری هم برای عبور از استبداد وجود داره. خب اجازه بدین من دعوت بکنم از اساتید بزرگوارم. فکر میکنم که آقای دکتر عطابکی رو در لایف حضور دارند الان و عطابکی ریکوست فرستادم. عرض سلام و ارادت، عرض سلام و ادب جناب دکتر زیباکلام و همینطور جناب دکتر عطابکی عزیز. من سلام میکنم به شما، سلام خوب گرم به دکتر زیباکلام عزیز. با نام و یاد حضرت حق بنده هم عرض سلام و ادب دارم خدمت جناب استاد ارجمند سرور عزیزم آقای دکتر عطابکی، همچنین خدمت جناب عالی آقای دکتر بخشیده عزیز یا به زبان خود من احمد آقای عزیز، و خیلی خیلی خوشحالم که در خدمتتون هستم. همچنین به همه بینندگان عزیزمون، حالا خانم ها و آقایان گرامی، و اگه اشتباه نکنم فکر کنم برای اولین باره که ما بدون اینکه مشکل چندانی داشته باشیم با شما متصل شدیم احمد آقا. بله. انشالله که تا آخرش، حالا انشالله که تصویرم خوبه و انشالله تا آخرش مشکلی نداشته باشیم. سلامت باشین. من ممنونم که قبول دعوت فرمودین، هم شما استاد بزرگوارم جناب دکتر زیباکلام و هم جناب دکتر عطابکی عزیز. اگر اجازه بدین مستقیم برم سر موضوع این گفتگو که بحثش این هستش که آیا تنها راه عبور از استبداد خیابانه. خب همونطوری که مستحضر هستین الان 1 ساله که از جنبش زن زندگی آزادی میگذره و خب جمهوری اسلامی که مثل همیشه دست به سرکوب برد در برابر اعتراض مسالمت‌آمیز مردم و خب اون که مثل همیشه رفوزه شد. اپوزیسیون هم خیلی نمره قبولی شاید بگیم که نگرفت، ولی یه سوالی رو مردم همچنان براشون پررنگ هست. فکر میکنم هم برای شما، هم برای آقای دکتر زیباکلام، هم شما آقای دکتر عطابکی تو این 1 ماه گذشته خیلی فکر میکنم از شما این سوال رو پرسیدن که به نظرتون خیابون شلوغ میشه؟ به نظرتون چه اتفاقی میفته؟ اما واقعا یه سوال شاید پررنگتری هم وجود داره. آیا واقعا تنها راهی که قرار باشه از این وضعیت بخوایم عبور بکنیم فقط خیابان هستش یا راه دیگری هم وجود داره؟ حالا اگه موافق باشین با همین سوال این گفتگو رو آغاز بکنیم و اگر به ترتیب حروف الفبا بخوایم پیش بریم، خب با جناب دکتر عطابکی بحث رو آغاز میکنیم. با کمال میل. بفرمایید آقای دکتر عطابکی. خواهش میکنم، ارادتمندم. عرضم به حضور شما اگر بپرسید که آیا خیابان تنها گزینه است، اجازه بدید که من بگم که من مقدمم و مؤخره میذارم، آخر صحبتم مقدمم رو خواهم گفت. اما اگر از من بپرسید که این سوال رو، این پرسش درست رو بذارید که آیا خیابان تنها گزینه هستش برای گذار از وضعیت کنونی که حالا میخواد کسانی باشن که در پی انقلاب باشن، سرنگونی باشن، نمیدونم اصلاح باشن، هر چی میخوان باشن، اگر از من بپرسید آیا خیابان تنها گزینه است، پاسخ من اینه که خیابان شرط لازمه اما کافی نیست. خیابان مهمه. خیابان عاملیتی میبخشه به مردمی که
در حقیقت به حاشیه رانده شدن، به بازی گرفته نشدن، به تعبیری آنگونه که من مینامشون فرودست هستن نه لزوما توحیدست، به حاشیه رانده شده ها و اینها و به حاشیه رانده نشده ها. حتی در حقیقت خیابان یک صحنه است برای حضور چشمگیر، حضور مستمر و حضوری که ما باید در حقیقت با این عاملیت دخالتشون رو در تعیین سرنوشت ببینیم. البته به هیچ رو من تقدسی برای خیابان قائل نیستم که هرچی که اتفاق میفته در خیابان مقدسه. اگر لطف بفرمایید و التفات بفرمایید، میدونید که من خودم درباره جماعت در خیابان، جماعت در تاریخ، جماعت در انقلاب نوشتم و بسیار بسیار هم در حقیقت با این دوگانه جماعت دورانساز و جماعت در حقیقت تاریخ ساز و از اون طرف جماعت ویرانگر پرداختم. به هیچ رو خیابان برای من مقدس نیست. خیابان میتونه سازنده باشه و میتونه مخرب باشه، اما لزوم من در کافی نمیبینم خیابان رو. باید اشکال دیگه مبارزه وجود داشته باشه. اما خب هستن کسانی که از خیابان میهراسن و خیابان رو در حقیقت کنار میگذارن به خاطر اینکه گمان میکنن که خیابان یا نقش کسانی که در حاشیه هستن به حاشیه رفتگان این قدر قدرتی نخبگان و خبرگان رو ازشون میگیره و در حقیقت میسپره به دست جماعت. نگرانیشون هم شاید این باشه، شاید نگرانی های دیگه هم داشته باشن، اما به داوری من خیابان چنین وضعیتی داره. اگر بخوایم مصداق تاریخیش هم نگاه بکنیم در معاصرمون، در 150 سال اخیر، در 100 سال اخیر، 50 سال اخیر، حتی در همین 10 سال 15 سال اخیر میتونیم این رو در حقیقت ببینیم که چگونه کسانی بودن که از خیابان ترسیدن و چگونه خیابان توانست نقشی داشته باشه برای مطرح کردن خواستای تلمبار شده و در حقیقت تهدید قدرت مطلق. ممنون. آقای دکتر زیبا کلام، شما چطور فکر میکنید؟ والا من هم عقیده هستم مقدار زیادی با آقای دکتر عطابکی. من فکر میکنم که صورت مسئله به این شکل است که شوربختانه بدبختانه نظام آلترناتیو دیگری، راه دیگری، گزینه دیگری، انتخاب دیگری واقعا به جز خیابان نگذاشته. شخصا من معتقدم که خیابان نمیتونه منجر به وجود آمدن تغییر و تحولات بشه. خیابان نمیتونه اون خواسته هایی رو که مردم به طور کلی دارند اونا رو برآورده بسازه. ولی پرسش دیگر این هستش که آیا نظام جمهوری اسلامی هیچ آلترناتیو دیگری به جز خیابان در جلوی روی مردم گشوده یا خیر؟ و من معتقدم که متاسفانه نگشوده. یعنی این که روی بیاریم به خیابان، این در حقیقت به گونه اجتناب ناپذیر هستش. ولی تو جوامع دیگر رفتن به خیابان روش تغییر و تحولات سیاسی و اجتماعی نیست، بلکه بودن احزاب و تشکل‌های سیاسی است، حاکمیت قانون هست، آزادی مطبوعات هست، انتخابات آزاد هست. ببینید ابزارها و مکانیزم‌هایی طبیعه شده در نظام‌های مردم سالار برای اینکه مردم بتوانند به خواسته‌های خودشون برسن. اما متاسفانه وقتی شما نگاه می‌کنید می‌بینید که احزاب و تشکل‌های سیاسی رو نظام
عملا پروبالش قیچی کرده. تشکل‌های صنفی رو که منعکس کننده خواستهای صنفی باشن، اهم از دانشجویی، اهم از مال بازنشسته ها، اهم از مال معلمان، اهم از مال زنان، اهم از مال کردها، اهم از مال اهل سنت. ما چنین تشکل‌های صنفی هم نداریم. حالا بعد از احزاب و تشکل‌های سیاسی، مطبوعات به شدت محدود هستن. من تلفنی مثلا فرض بفرمایید روزنامه شرق یا روزنامه آرمان یا روزنامه دیگری اصلا مقاله میگیرن دیگه. الان ها مد شده، فی الواقع شما نمیشینی بنویسی براشون بفرستی تلفنی. اینا بعد مثلا میگن که نه حالا این عبارت رو دکتر نمیشه چیز کرد، اون جمله رو اگر که اجازه بدید ما یه مقداری تعدیلش بکنیم، اون لغت رو اینا روش حساسیت دارن، اجازه بدید اون. ببینید وضعیتی به وجود آمده که اگر شما یه سوال خیلی کلی بپرسید، سوال خیلی مستقیم و قابل فهم، که آقا جون اگر یک خواسته های سیاسی مدنی بخشی از مردم ایران داشته باشن، یک گروه از مردم ایران داشته باشن، یه مطالباتی داشته باشن، خواسته‌هایی داشته باشن، امروز که 11 مهر ماه 1402 هست، واقعا در ایران چی کار باید بکنن؟ از کدوم مسیر باید برن؟ به چه شکلی باید اون خواستشون رو در حقیقت دنبال بکنن؟ بنابراین بخشی از پاسخ این که آیا خیابان یگانه مسیر هست یا نه، بخشیش برمیگرده به این که خب آیا مسیر دیگری رو نظام در دسترس مردم به روی مردم باز گذاشته یا خیر؟ و پاسخ من این هستش که خیر. درسته. آقای دکتر عطابکی، شما فرمودین که خیابون شرط لازمه اما کافی نیستش و اینکه چه ملزومات دیگری هم میتونه در کنار خیابون باشه. یه چیزی رو هم فراموش نکنیم، توی همون سال گذشته هم که اعتراضات شکل گرفته بود، یه عاملی که شاید امسال خب خیلی از مردم نمیان توی خیابون اینه که به هر حال یک حاکمیتی وجود داره که از هیچ خشونتی کم نمیذاره. یعنی تو دولت آقای روحانی افتخار وزیر کشور آقای روحانی این بود که میگفت ما نه هم به سر میزنیم هم به پا میزنیم. توی دولت آقای رئیسی هم که توی همین سال گذشته ما دیدیم چقدر جوانهایی که فقط چشماشون رو از دست دادن، فارغ از اینکه کسانی که کشته شدن. طبیعتا نمیشه انتظارم داشت که حتی خیلی دیگه خانواده ها هم همدل باشن، اینکه برای اینکه حالا بخواد از عبور از استبداد بشه جواناشون بیان توی خیابون. و خب به هر حال یک دستگاهی هستش که انقدر خشونت داره که اصلا کم نمیذاره. حالا اگر بخوایم شرایط دیگری رو نگاه بکنیم، به نظر شما چه مؤلفه های دیگه‌ای وجود داره که تو این در مقابل این حکومتی که به قول آقای دکتر زیبا کلام هم مردم مثلا نمیتونن خواستشون رو مطرح بکنن، توی خیابون هم که مجالش وجود نیست از سمتی، چرا کارهای دیگه‌ای وجود داره؟ ببینید جناب دکتر بخشید اجازه بدید بگم، من آقای صحبتم گفتم که برای کسانی که به سرنگونی، براندازی، جایگزینی، تحول، هر چی میخواید اسمش رو بذارید معتقدن خیابان لازمه اما کافی نیست. حتی اشاره هم کردم برای کسانی که دل به اصلاح هم بستن، اصلاح دقیقا به درستی نه در حقیقت بخوان نقش اصلاح طلب رو بازی کنن، دل اما در اصلاح نداشته باشن. از این دست خیابان خیلی لازمه اما کافی نیست. این یادم میاد زمان آقای خاتمی، اون موقع که اصلاح طلبها در حقیقت خیلی محبوب بودن، بحثی داشتن میکردن و از این دست حتما یادتون میاد که میگفتن فشار از پایین، چانه زنی در بالا، و این واقعا یک رویکرد درستی بود. شما میرید وارد گفتگو میشید، وارد یه دیالوگ میشید، گفت و شنید میشید، اما در حقیقت نیروی خودتون هم دارید، تکیهگاه خودتون هم دارید. تکیهگاه نه به معنای کسانی که از نظر سیاسی تعلق خاطر به منش شما دارن، نه،
گروه آدما، انبوه آدما، توده آدما، مردمانی که معتقدن وضع موجود وضعی نیست که اینها رو راضی کنه و در هیئت سیاست گذاری های شما در حقیقت جریانی میبینن، کسی رو میبینن، گروهی رو میبینن که نوید روزهای بهتری رو داره میده. بنابراین میگم بله شما به نیابت از ما چانه زنی کنید، ما هم نقش خودمون رو در خیابان داریم از شما پشتیبانی میکنیم با حضور خودمون. این رو در تمام کشورها چه مستبد چه غیر مستبد شما میدونید. در همین کشوری که من زندگی میکنم وقتی که در حقیقت احزاب سیاسی وظایف خودشون انجام نمیدن، گروه های اجتماعی به خیابان میان، از هواداران محیط زیست گرفته تا سالمندان و از این دست میان در حقیقت فشار رو از پایین مطرح میکنن که ما شهروندیم، حقوق برابر داریم، به شما در حقیقت این نمایندگی رو داریم، اگر نتونید اون گونه که بایسته و شایسته از منافع ما دفاع کنید ما خیابونها رو فتح میکنیم. نه برای یک روز، برای هفته ها فتح میکنیم تا به شما نشون بدیم که ما هستیم. اما خب در ایران ما اون چی که اتفاق افتاد، تمام اون اشاراتی که مطرح بود تقریبا بعد از سال 88 به کناری گذاشته شد. فشار از پایین ما دیگه ندیدیم. شاید اوجش 88 بود در حقیقت. تا این چه اندازه بالایی ها معتقد بودن که مردم باید بیان و یا خودشون آمدن جای پرسشه. اما به هر صورت نقطه عطفی بود. بعد از اون نقطه در حقیقت نقطه عطف ما دیدیم آنچه که در حقیقت در حرکت‌های بعدی، اعتراض‌های بعدی، جنبش‌های اجتماعی اقتصادی بعدی، جنبش‌های سیاسی بعدی ما شاهدش بودیم، این بود که در حقیقت کسانی که یه زمانی داعیه این داستان رو داشتن، طرح اصلاحات رو داشتن، حالا به شدت از خیابان میترسن، به شدت از خیابان میترسن و میگن خیابان آمدن ممکنه در حقیقت وضعیت رو بدتر از حالا هم بکنه. خب آیا در جوهری این حرف درستی نهفته است؟ بله. خیابانی که منضبط نباشه، خیابانی که سامان یافته نباشه، خیابانی که جماعت بیدر و پیکر توش باشه میتونه مخرب باشه. این دیگه شورشه. شورش در ذات خودش تخریب هم داره. اما چگونه میشه خیابان رو در حقیقت به نظم در آورد؟ چگونه میشه از خیابان استفاده بهینه کرد؟ اون در حقیقت اون عنصر آگاه، اون سازماندهی درست تو خیابان حضور پیدا میکنه یا ترجیح میده یک مرجعیتی برای خیابان درست کنه که اون مرجعیتی که برای خیابان درست میکنه حتی اگر سامان نده خیابان رو به در حقیقت انضباط واداره. من در جنبش‌های اجتماعی هم در ایران هم بیرون ایران میتونم نمونه هایی به دست بدم که سازماندهی خیابان در کار نبوده، اما جنبش اجتماعی یک مرجعیتی داشته که مردم خودشونو با اون مرجعیت متعین میکردن و در خیابان آنگونه رفتار میکردن که در تقابل با اون مرجعیت و با اون در حقیقت نکاتی که اون مرجعیت داره میکنه، کلیدواژه هایی که اون مرجعیت داره قرار نگیره، در تقابل قرار نگیره. از من میپرسید آیا خیابان لازمه کافی هم هست؟ میگم نیست. آیا گزینه های دیگه، ابدال دیگه وجود داره؟ در کنار خیابان بسیار وجود داره. شما از نافرمانی مدنی میتونید بگیرید، از در حقیقت اعتصاب میتونید یاد کنید، از ناجنبش ها میتونید رد کنید و از این دست حتی میتونید وارد گفتگوهای سیاسی. اگه اجازه بدین این قسمت رو بذاریم برای دور بعد، من مشخصا از شما این سوال رو بپرسم. اما آقای دکتر زیبا کلام، شما فرمودید که نظام هیچ راه دیگری رو به جز خیابون نگذاشته، اما در این حال متوجه شدم که خود مسیر خیابون رو هم مسیری نمیدونید که مثلا خیلی به روند صحیحی برسه. و خب بله، حالا شما هم فرمودید، آقای دکتر عطابکی هم گفتن که توی نظام‌هایی که حاکمیت قانون داره ساختارها وجود داره، اما خب ما با جمهوری اسلامی در واقع روبرو هستیم که اون حاکمیت قانون یا اون فضای احزاب اینها وجود نداره. حالا توی این شرایط اگر بخوایم واقعا یک در واقع از انتزاعیات کمی فاصله بگیریم و واقعا بیایم توی این فضایی که چه باید کردها وارد بشیم،
به نظر شما چه راهکارهای دیگه وجود داره؟ من خاطرم هستش که ما نزدیک 2 سال پیش که صحبت میکردیم روی این موضوع، شما تأملتون روی بحث آموزش بودش و خب میگفتید که بحث آموزش باید با آموزش یکی از مؤلفه هایی که میتونه پیش بره. خب خیلی ها ممکنه به این اعتقاد داشته باشن که آموزش یک امر تدریجیه، نتیجه آنی نمیده. توی این شرایط به نظرتون چه مؤلفه های دیگه ای رو میشه روش تمرکز کرد؟ ببینید احمد آقای عزیز، ما مشکل بنیادی که در ایران داریم این هستش که با نظامی روبرو هستیم که بالمره این واقعیت رو، این احتمال رو که ممکن است که بعضاً بخش‌هایی از سیاست‌های من، بخش‌هایی از تصمیمات من، بخش‌هایی از عملکرد من خطا بوده باشه، اساساً پذیرای این نیست، اینو نمیپذیره، اینو قبول نمیکنه. و من معتقدم اگرچه که خیلی از نیروهای اپوزیسیون این رو نخواهند پذیرفت، ولی من معتقدم که شاید نخستین گام این هستش که ما به چه صورت، ما به چه شکلی میتوانیم به نظام بقبولانیم، به نظام بفهمانیم که آقا جون خیلی از سیاست‌های شما اشتباه هستش، خیلی از تصمیمات شما غلط هستش، خیلی از باورهای شما نادرست هستش، خیلی از واقعیت‌ها رو شما نمی‌بینید، خیلی از اولویت‌های شما خطا هستش. شاید احمد آقا شما یا جناب دکتر عطابکی یا دیگران این چی که میخوام بنده عرض بکنم رو نمیپذیرید، یعنی مورد قبولتون نباشه، یعنی بگین آقا مگه میشه همچی چیزی، ولی واقعیت امر بر این هستش که آره همچی چیزی اتفاق افتاده که ما در ایران با یک حاکمیتی طرف هستیم که این حاکمیت مطلقاً این احتمال رو که ممکنه پاره‌ای از تصمیمات من بر خطا باشه و نادرست باشه اینو نمیپذیرن. ببینید بذارید یه مثال ساده بزنم، حالا توی پست‌های اینستاگرامم این رو آوردم. ببینید سال گذشته یعنی سال 1401 ما 4 ماه اعتراضات خیابانی رو داشتیم. حالا چه درصدی اومدن، چند درصد اومدن، اینا رو فعلا ازش میگذارید، ولی آنچه که همه قبول داشتن این بودش که در ایران در مهر و آبان و آذر و دیماه تو اون 4 ماه تلاطم بود، اعتراضات بود. حالا توی یه جایی مثل مهاباد سنندج و عرض کنم که خیلی خیلی پردامنه تر بود، وسیع تر بود، یک دست‌تر بود، اعتصابات و اعتراضات و به خیابان آمدن. توی تهران و اصفهان و شیراز و تبریز و رشت اینا مثلا دامنش یک مقداری کمتر بود، ولی مشخص بودش که مردم معترض هستن. در ابتدا که به راه افتاد من قشنگ یادمه که جناب آقای رئیس جمهور محترم گفتن که اعتراض حق مردمه، مردم باید یعنی نظام باید به شکلی باشه و سازوکارهایی وجود داشته باشه، راهکارهایی وجود داشته باشه که مردم بتونن اعتراض بکنن. این ابتدایش بود. اما بعداً وقتی جدی تر شد دیگه ایشون نه هیچ یک از مسئولین عالی رتبه نظام نگفتن که باید سازوکارهایی باشه و راه و روشهایی باشه که مردم بتونن اعتراض بکنن. اومدن اعتراض رو گفتن اغتشاش، اعتراضات رو گفتن اغتشاشات، اومدن گفتن که مردم فریب خورده هستن، جوانان فریب خورده هستن، دست آمریکا هستش، دست سلطنت طلبها هستش، دست ایران اینترنشنال هستش، دست منافقین هستش و همون داستان‌های همیشگی. یعنی اساساً صورت مسئله رو نپذیرفتن. سوالی که مطرحه این هستش که
چه کار باید بکنیم؟ آیا به خیابان باید بیایم؟ آیا باید بنویسیم؟ آیا باید فریاد بزنیم؟ چی کار باید بکنیم که حکومت جمهوری اسلامی، نظام جمهوری اسلامی متوجه بشه، این پیام رو بگیره که آقا جون یه سری از سیاست‌های من غلطه، یه سری از سیاست‌های من اشتباهه، یه سری از این چیزهایی که من درست میدونم نادرسته، ناموجهه. ببینید در جوامع دیگر وقتی اعتراضات به وجود میآید احمد آقا، حکومت‌ها شروع میکنن در نظام‌های دموکراتیک به بررسی اینکه چی شده، چرا ما شاهد هستیم که سال گذشته این اعتراضات که در ایران بود چند ماه بعدش به مدت حالا خیلی کم، یه چند شب اگر یادتون باشه در پاریس و یعنی در فرانسه هم جوانان ریختن به خیابون. ببینید ما بیایم واکنش فرانسوی ها رو با واکنش ایرانی ها رو با همدیگه مقایسه بکنیم. در فرانسه اومدن بررسی کردن که آقا این جوانان را چه میشه، اول اینا کیان و چه میدونم نظرسنجی صورت گرفت، مشاهده صورت گرفت به اشکال مختلف، متوجه شدن که آقا جون اینا نسل‌های جدید کسانی هستش که اینها عرب تبار هستن، مسلمان تبار هستن، از مستعمرات سابق فرانسه آمدن به فرانسه، به دلیل مشکلات و مسائلی که براشون وجود داره، تبعیضایی که علیهشون هستش در استخدام و غیره و غیره و غیره، اینا دوچار یه جور سرخوردگی شدن، دوچار بغض و کینه شدن، با اینکه در فرانسه متولد شدن، با اینکه پدر مادرشون هم بعضا در فرانسه متولد شدن، اما خود رو فرانسوی نمیدونن و با خشم به فرانسه نگاه میکنن. حالا یه تصمیماتی ظاهرا چه میدونم میخوان بگیرن، که سیاستهایی رو میخوان انجام بدن که اون بغض و کینه‌ای که عرب تبارها و مسلمان تبارها نسبت به جامعه فرانسه پیدا کردن، اینا به مرور زمان کاهش پیدا بکنه. در جمهوری اسلامی ایران چه شد؟ در جمهوری اسلامی هیچ آب و مذاب تکون نخورد. یعنی کوچکترین تغییری رو که کوچکترین نیازی به این که چه باید کرد در نظام به وجود نیامد. این همه اعتراض شد، این همه آدم کشته شدن، این همه آدم بازداشت شدن، این همه نوشته شد، این همه گفته شد، ولی کوچکترین تغییری شما نمیبینید. بدبختی اینه. یعنی شما اگه از من بپرسید که آقای زیبا کلام در نتیجه اعتراضات زن زندگی آزادی حکومت جمهوری اسلامی ایران، نظام جمهوری اسلامی ایران چه تغییری رو، چی رو عوض کرد، چی رو جابجا کرد، گفت من از این به بعد این کارو نمی‌کنم، از این به بعد این کارو می‌کنم، من میگم هیچ. قرص‌تر و محکم‌تر اون سیاست‌های غلط گذشته رو دارن اعمال می‌کنن و دارن میبرن به جلو. ممنون. من برمیگردیم توی بعد میخوام این سوال رو البته از خودتون بپرسم آقای دکتر که چی شد که یعنی شما هم امید دارین که میشه باید نظام رو قانع کرد که بفهمه که یک سری سیاستاش اشتباهه، اما در عین حال خب خودتون هم روی این موضوع تاکید دارین که نظام اصلا تغییر نمیکنه، یعنی حتی این جنبش رو هم که ملاحظه کرد تغییر نتونست بکنه. اما آقای دکتر عطابکی یه موضوعی که شما فرمودین این بود که خب تو خیابون نیازمند سازماندهی، نیازمند مرجعیت، نیازمند اینه که خیابون انضباط داشته باشه. فکر نمی‌کنید یه خورده، یعنی شاید بیشتر از یه خورده، این میتونه انتزاعی باشه؟ به خاطر اینکه وقتی همین پارسال من فکر می‌کنم تا زمانی که مردم خودشون فقط بودن خیلی داشت موفق مسیر پیش میرفت. وقتی که یه دفعه اومد نمیدونم مثلا ایران اینترنشنال میگفت که اطلاعیه نمیدونم جوانان محلات، که اصلا هیچ کی نمیدونه این جوانان محلات اصلا کی بود چی بود، یعنی یه دفعه رفتیم توی یه فضایی که یا خود اپوزیسیون میخواستن بعضن که رقابت‌هایی وجود داشت، یعنی اصلا نه اینکه نه فقط سازماندهی مردم، که هیچ خود اپوزیسیون نتونست خودش رو سازماندهی بکنه که خب اون شکست منشور مهسا نمونه بارزش هستش. و از سمت دیگه یک دفعه انقدر هیجان افزوده شد که یه دفعه بحث مثلا تخریب شرافتمندانه یا این موضوعات هم مطرح شد. به نظرتون واقعا اصلا میتونه توی ایرانی که ما امروز اگر مردم رو بگذاریم کنار، اصلا وجود داره چیزی که بخوایم درباره مرجعیت ازش صحبت بکنیم و مردم اون مرجعیت رو قبول داشته باشن که به قول شما بتونه انضباط بده به خیابون؟ ببینید
اجازه بدید من در چند سطح به این پرسش شما پاسخ بدم. نخست اجازه بدید بگم که اتفاقی که در یک سال گذشته ما شاهدش بود، این جنبش، این خیزش اعتراضی انقلابی سرکوب گسترده، نخستین بار تجربه ای نبود که ما در این 40 و اندی سال جمهوری اسلامی داشتیم. جناب زیبا کلام به درستی به دقت یادشون هستش که پیشینه این به دوره آقای خاتمی برمیگرده، وقتی که سران سپاه تهدید کردن آقای خاتمی رو که ما اجازه نمیدیم که در حقیقت اصلاحات به اون گونه که شما میخواهید جاری بشه. و بعد ما این رو به گونه دیگه تکرارش رو تو جنبش سبز دیدیم که باز هم در حقیقت شمشیر رو بستن و اصلا به قول معروف صغیر و کبیر رحم نکردن. و بعد دیدیم که هر گونه در حقیقت نزدیکی به اصلاح طلبان، نه از تبار اصلاح طلبان، رو سیاست ورزیش رو مختل کردن. دوره آقای روحانی هم ما این شاهدش هستیم و بعد به اینجا میرسیم. یعنی در حقیقت این نخستین بار نیست. ما با یک نظامی روبرو هستیم که بر نمیتابه. این یک واقعیتی که ما باید بهش توجه کنیم، قبول نمیکنه. حالا پرسش بعدی اینجاست که ما یک طیف نیروهایی داریم که این طیف هم ایستا نیستن، متغیرن. از شما اسمشون رو بگید. من اول گفتم اصلاح طلبان یک طرف هستن، کسانی که معتقدن که نه دگرگونی بنیادی ممکنه و نه مطلوب. بنابراین ما باید همین چهارچوب رو قبول کنیم، تن بدیم به صندوق آرا، نصیحت کنیم حکومت رو، حکومتی که نصیحت پذیر به داوری من نیست. یعنی بارها و بارها نشون داده که اهل نصیحت پذیری نیست. بزرگ و کوچک، صغیر و کبیر آمدن گفتن که آقا این کار درست نیست، این کار در حقیقت به نقار ملی منجر میشه، به تلاشی سیاسی این مملکت روبرو میشه، به بی‌اعتمادی بسیار گسترده که به فروپاشی اجتماعی میرسه منجر میشه. ولی خب قبول نمیکنه. به قبول نمیکنه دلایلی هم داره قبول نمیکنه، به خاطر اینکه حکومت الهیه با تمام ویژگی‌های زمینی که ما در هر روزه میبینیم، تمام ارگان‌ها، نهادها، کارهایی که میکنه، ولی یک رسالت الهی برای خودش داره و میخواد برای خودش در حقیقت اون نظم مفروض خودش رو برجا کنه. خب این خوانش من. ممکنه دوستانی از اصلاح طلب‌ها که من برایشون احترام قائلم، اونا که همچنان خودشون اصلاح طلب ناممکن است و نامطلوب میگن ها، این که ناممکن است ولی ممکن نیست، شاید هم درست میگن. من اعتراضی ندارم به ناممکن بودنشون. بله، من هم یکی از معدود کسانی بودم جناب بخشیده، اگر شما یادتون باشه که حتما یادتونه، در تمام سال گذشته یک بار نگفتم 2 ماه دیگه میرم. همیشه ترجیبندم بود راه بلند پرسانگرد بلاقی داریم که پیچیده است و فلان این حرفاست. همیشه اینو گفتم. و اصلا این که ممکنه این در حقیقت سالها طول بکشه، ممکنه اصلا به یک جاهایی، به یک نقاطی برسی که برای ما کابوسه، بله من همه اینا رو قبول دارم. اما من به اون بخشش توجه دارم که میگه نه مطلوبه. نه، مطلوب هست، ممکنه سخت باشه، ممکنه غیر ممکن باشه، اما مطلوب ماست. مطلوب ماست که در حقیقت این وضعیت تغییر پیدا بکنه. حالا اگر میگید مطلوب نیست و به این نظام میچسبید و به این وضعیت کنونی قبول دارید، پس این رو هم قبول کنید که مستقل از خواست شما، مستقل از آرزو و آمال شما، ممکنه در حقیقت این سیاست، اجرای این سیاست، تداوم این سیاست جز فروپاشی سیاسی و اجتماعی برای ایران حاصلی نداشته باشه. اینم باید قبول کنیم. این نیستش که ما صبوری پیشه میکنیم، شکیبا هستیم، صبر میکنیم، تلاش میکنیم، گفتگو کنیم و از این نصیحت کنیم. نه، ممکن است که این فرایند به گونه‌ای جلو بره که به فروپاشی سیاسی ایران برسیم. یعنی ما به ناحکمرانی برسیم. گول تمام این به قول معروف تکنولوژی پیچیده زمینی و هوایی و دریایی رو هم نخوریم. تاریخ ما و تاریخ جوامع دیگه از این تجربه ها بسیار داشته. بنابراین این رو هم باید به عنوان یکی از تبعات
نممکنه و مطلوب. اما اون طرف اگر من بخوام بیام، یعنی طیف گسترده کسانی که از سرنگونی ان به براندازی ان، به تحول خواه هستن، اصلاح طلبانی که دیگه بند نافشونه با نه مطلوب نه ممکن بریدن و واقعا اصلاحات میخوان، واقعا دگرگونی میخوان، نگران آینده ایران هستن و طیفشون در حقیقت طیف بسیار گسترده است و گسترده تر هم میشه. خب این در حقیقت مهمترین مسئله‌ای که در برابرشون باید باشه. من چند ماه پیش یا یک سال پیش در گفتگویی با دکتر زیبا کلام اینو بهش اشاره کردم، مشق شبی است که باید بکنن. این یک ساله به ما نشون داد که این در حقیقت جامعه ما مخالفان وضعیت موجود صاحب بینش نیستند. اتاق کار به فراوانی دارند که کدوم میثاق رو ببندن، کدوم پیمان رو ببندن، با کی ببندن، اما اینها بینش نیست. من فقط یه نکته‌ای بگم، زیاد نمیخوام وقت رو بگیرم. شما فرمودید که مرجعیت، من فقط بگم که من دو مرجعیت میشناسم، یک مرجعیت مشروطیت و یک مرجعیت انقلاب 57. ببینید در مشروطیت از 30 سال پیش از مشروطیت آدمایی بودن رو بینش مشروطه کار کردند. از یوسف خان مستشارالدوله بگیرید بیایید تا این طرف، روی بینش مشروطه کار کردن. بینش مشروطه اینقدر عمیق شد که یعنی یک کلیدواژه‌هایی هم داشت. کلیدواژه‌هاش این که سلطان باید تن بده به حکومت قانون و مرجع در حقیقت حکمرانی آراء مردم. این چیزی است که در حقیقت مشروطه میخواست، عدالتخانه میخواست، حکومت قانون میخواست و از این دست. منشأ قدرت دولت حکومت جمهور مردم است، یوسف خان مستشارالدوله. این وقتی که ما رسیدیم، من در کتابی که نوشتم بهش اشاره کردم، در تبریز مردم به هم میرسیدن، میخواستن یک داد و ستد کوچکی بکنن یا یک کاری بکنن، میگفتن حاج آقا این کاری که بکنیم به مشروطه بر میخوره؟ گفتن نه، به هیچ جای مشروطه بر نمیخوره. میگفت پس بریم بکنیم این کارو. یعنی اگر هم نمیدونستن جانمایه مشروطه رو اون گونه که فضلا و منورالفکرها میدونستن به دقت، اما کلید واژه‌ای شده بود، میدونستن پشت مشروطه تا این خواستای تلمبار شده هست. و به همین خاطر اجازه بدید دکتر بخشید، جناب دکتر زیبا کلام، بگم که استبداد صغیر چرا 1 سال طول کشید؟ چرا محمد علی شاه نتونست بیش از 1 سال حکومت استبداد رو جاری کنه؟ آیا به خاطر این بود که سیاست انگلیس بود، سیاست روسیه بود دریغ شد، حمایت روسیه از محمد علی شاه دریغ شد، یا انگلستان وادار کرد؟ نه، بینش داشتن مشروطه ها، میدونستن وقتی که اومدن به سمت تهران، هم سوسیال دموکرات تبریز، هم انجمن، هم احرار، هم سلیمان خان میکده، هم مجمع آدمیت، همه متحد بودن چون صاحب بینش بودن، میدونستن دقیقاً چه میخوان. و وقتی هم که اومدن یپرم خان ارمنی شد رئیس نظمیه تهران، میدونستن که در حقیقت در این جامعه چی میخوان و دنبال چی هستن. این را اشاره کنم. برگردیم به سال 57. 57 وقتی که ما داشتیم، حالا من اینو در حد صحبت بعدی وقتی که به تعریف بینش میشینم اگر فرصت داشته باشه خدمتتون خواهم گفت. در سال 57 که ما 56 که داشتیم، اعلامیه منتشر میشه میگه شاه باید سلطنت کند نه حکومت. هیچ چیز نوعی درش نیست. خرداد و تا دی ماه و تا بهمن ماه هیچ اتفاقی نمیفته. نشست‌های متعدد ما داریم، اعتصاب دانشگاه صنعتی رو داریم، ما نمیدونم 10 شب شعر گوته رو داریم و از این دست و از این دست. و بعد از اون طرف اهل عمامه یا روحانیونی که الان نام دارند و بخشی از بازار متوجه میشن اینور سنبه پرزور نیست. آیت الله خمینی با یک کلیدواژه میاد: حکومت اسلامی، جمهوری اسلامی، حکومت فقاهتی میاد. این حرف نویست. شما ممکنه بگید این حرف از نظر من درست نیست، واپسگراست، هر چی است، اما حرف نوع واپسگراست. حرفی است که شنیده نشده، حرفی است که برای اولین بار داره زنده میشه. یک نوجویی، نوگرایی، نه به معنای مترقی پیشرو، یک نوع حرف تازه، یک پیام تازه،
یک کلیدواژه تازه است. در خیابان‌های تهران میگن آقا این کاری که ما بکنیم به حکومت اسلامی برمیخوره، میگن نه خیر، میگه ثوابه برو جلو. در صورتی که سازماندهی هم نیست خیابان‌های تهران ها به اون اندازه که شما فکر میکنید. نه، من خودم شاهد خیابان‌های تهران بودم. نه به اون اندازه هم نیست، به اون اندازه هم منضبط نیست که صف بیاد بگیره پرچمش، بگیره بیرقش، بگیره شعارش بده از اول تا آخر. انبوه جمعیت میاد، انبوه بسیار بسیار متکثر جمعیت میاد، اما صاحب یک کلیدواژه است. این کلیدواژه پشتش حالا هر چی هست سلسله کلیدواژه‌های خرد کلیدواژه‌های دیگه تو اینجا نهفته است، مرجعیت ایجاد میکنه. مرجعیتی ایجاد میکنه که مردم نه با یک شخص، شاید با یک شخص، نه با یک سازمان، شاید با یک سازمان، با یک بینش خودشون رو متعین میکنن. ما در یک سال گذشته آنچه که در این خیزش اعتراضی انقلابی ما نداشتیم، چه اپوزیسیون داخل کشور، چه اپوزیسیون خارج کشور، چه اهل سلطنت، چه اهل جمهوری، چه کمونیست، چه جبهه ملی، چه هر چی شما بگید، از اول تا آخرش اتاق کار به اندازه کافی داشتیم. اتاق عمل می نشستن صحبت میکردن، اما اون بینش نبود. بینش جناب دکتر بخشیده این نیست که ما بگیم حقوق بشر، دموکراسی. دینش باید در حقیقت تعیین هدف داشته باشه، ارزش ها و اصولی خودش داشته باشه، جهتگیری استراتژیک داشته باشه، قدرت انطباق داشته باشه، قدرت تاثیر بلند مدت داشته باشه. تمام اینها یک مجموعه ای رو ایجاد میکنه. اگر ما به همین تاریخ معاصر خودمون نگاه کنیم و به تاریخ کشورهای دیگه نگاه کنیم، اینها در حقیقت یک مرجعیت تولید میکنه. مرجعیتی که من اشاره میکنم اینه. حالا اجازه بدید البته بگم که جناب زیبا کلام، از شما عذر میخوام پرحرفی کردم. نه خواهش میکنم. آقای دکتر عطابکی، من پاسخ سوالم رو نگرفتم. البته همه نقدهای شما رو به اصلاح طلبان رو متوجه شدم. در واقع اون که معطوف بودین به اینکه مشروطیت چطور پیشرفت رو متوجه شدم، به اینکه انقلاب اسلامی چطور اومد مرجعیت سازی کرد رو متوجه شدم. اما همچنان این موضوعی که فرمودید خیابون یک شرط لازمه و ما میتونیم خیابون رو به انضباط بیاریم رو متوجه نشدم. حالا توی دور بعد بیشتر روی این موضوع صحبت بکنیم. و آقای دکتر زیباکلام، شما هم یه نکته که فرمودین این بود که از یک سمت خب امیدوار بودین، شما همیشه البته امیدوار هم هستین، میشه که خب این خیلی اتفاق خوبی هم باشه از سمتی کسی که تئوریسین سیاسی محسوب میشه، اینکه امیدوار هستیم که ما باید به یه شکلی به این نظام بفهمونیم که این سیاستی که داره انجام میده اشتباهه، و از سمت دیگه خودتون این موضوع رو هم تاکید میکنید که اینها توی یک سالی که گذشت هیچ تغییری بر اونها حاصل نشد و ما با یه حکومتی روبرویم که خودش رو اگر نگیم خدا میدونه دیگه نماینده خدا روی زمین دیگه رسما اعلام میکنه. خود شما هم یک ویدیویی رو من دیدم جدیداً توی اینستاگرام از شما وایرال شدش توی این هفته که گذشت درباره اینکه شما میگین که این حکومت اسلامی یک اشتباهی بودش که ما هم فکر میکردیم این مدل میشه، این مدل جواب نمیگیره و حالا الان چقدر امکان داره که بگیم که ما میتونیم بیایم این رو، یعنی اگر واقعا راهکار اینه که شما امید دارین که میشه حاکمیت رو قانع کرد که مسیرش اشتباه برگرده، اون حاکمیتی که اون از انتخاباتی بود، یعنی انتصابات سال 1400ش بود، خب 2 ماه دیگه هم که یه حالا چیز دیگه که انتخابات مینامن مثلا هستش، خب اون که رفتارشو تغییر نمیده. حالا برمیگردم دوباره به همون سوال. من این بساط فرمایشات شما و آقای دکتر عطابکی هم که نگاه میکنم، خب خیلی سوال همینجا مینویسن، این که بالاخره اگر که خیابون نه، الان اگر خیابون رو بگذاریم کنار، چه راه دیگه ای وجود داره که ما بتونیم یک تغییری حاصل بکنیم؟ ببینید احمد آقای عزیز، دکتر عطابکی عزیز من، یک مشکل جامعه شناختی که
ما باهاش در ایران طرف هستیم و نه فقط در ایران بلکه در میون قریب به 7 میلیون هموطنانمون که در خارج از کشور به سر میبرند زندگی میکنن باهاش مواجه هستیم. این هستش که هر قدر که به سختی نظام و اینکه نظام حاضر به هیچ گونه تغییر، تحول، تجدید نظر در باورهاش نیست و ما با در بسته مواجه هستیم، ما با یک خیابان بنبست مواجه هستیم، هیچ نوری در انتهای تونل به چشم نمیخورد، واقعا این احساسی هستش که هممون داریم دیگه، حالا چه در داخل کشور چه در خارج کشور. به موازات این که این اتفاق افتاده، به موازاتش آنچه که شاهدش هستیم فروپاشی، فرو ریختن بسیاری از هنجارها و باورها به گذشته بوده. به عبارت دیگه از فرط عصبانیت، از فرط دلخوری، از فرط اینکه همه چیز به بنبست ختم شده، ناامیدی و سرخوردگی که به خصوص در نسل‌های جوانمون ما شاهدش هستیم، باعث شده که همه چی براشون به زیر سوال بره، همه چی براشون بریزه. ببینید احمد آقا، شما و آقای دکتر عطابکی عزیز ایران نیستین، من در ایران هستم و علیرغم اینکه حالا دیگه نمیذارم دانشگاه تدریس بکنم، ولی حالا به هر حال ارتباط دارم با جامعه. یه جور بی‌اعتقادی، یه جور بی‌اعتمادی، یه جور اینکه همه چیز دروغ بوده، همه چیز فریب بوده، همه چیز نیرنگ بوده، همه چیز خبط بوده، همه چیز خطا بوده، پدران ما اشتباه کردن، روشنفکرای ما اشتباه کردن، تحصیل کرده های ما اشتباه کردن، در بهترین حالتش میگن اشتباه کردن و الا که میگن که فریبتون دادن، شما ما رو فریب دادین و پشت اون چه که شما انجام دادید سال 57 آمریکا بود، انگلیس بود، شما خودتون متوجه نبودین، بازیچه اونها بودین. خاک بر سرت زیبا کلام که تو مثلا روشنفکر ما بودی سال 57 و شما چطور این بلا رو سر ملت آوردید. ببینید احمد آقا، یک واقعا عرض کردم یک فروریزی به وجود آمده که نسل جدید، یعنی دهه 80 دهه 70 ببینید دهه 60 سرخورده بودن، دهه 70 دهه 80 دیگه سرخورده نیستن، یک گام هم اومدن جلو و همه چیز براشون رفته زیر سوال، همه چیز براشون فرو ریخته. من معتقدم که بعد از این که چجوری باید با جمهوری اسلامی مبارزه کرد، نزاع کرد، او رو سر عقل آورد، من معتقدم که به موازاتش جمع کردن انسجام این آشفتگی، این آنارشیزم، این به هم ریختگی که به وجود آمده و ما با نسل‌های طرف هستیم، ما با جامعه‌ای طرف هستیم که همه چیز براش فرو ریخته و همه چیز براش رفته زیر سوال. این جامعه تبالودی احمد آقا، این جامعه بیماریه. من معتقدم این جامعه سالمی نیست، جامعه‌ای که انقدر توش ناباوری، انقدر توش عصبانیت، انقدر توش خشم، انقدر توش بی‌اعتمادی به گذشته، نفرت از گذشتگان اینها وجود داره. این من اصلا و ابدا جامعه ایران رو در این شرایط فعلی سالم نمیدونم. یعنی من با دو تا بدبختی مواجه هستم. یه بدبختی این هستش که با این نظام بالاخره چیکار باید بکنیم، با این سیاست‌های غلط اندر غلطی که چه در عرصه خارجی، چه در عرصه داخلی، چه در عرصه اقتصاد، چه در عرصه هسته‌ای، چه در عرصه داشتن یا نداشتن رابطه با آمریکا داره برمی‌داره. چیکار باید بکنیم؟ در این حال
من به تدریج دارم متوجه میشم که چقدر جامعه ما به هم ریخته، از نظر فکری، از نظر ذهنی، از نظر تاریخی. ببینید شما اگه بیاد یه آمار بگیرین، حکومتی ها که هیچی، حکومتی ها که اعتبار اجتماعیشون زیر صفره، این مال حکومتی ها. ببینید شخصیت های دیگر، آدم های دیگر که حکومتی نیستن، اعتبار اجتماعی، سرمایه اجتماعی اونها به نحو هولناکی فرو ریخته. من تا یکی دو سال پیش که آقای رئیسی اومدن، رئیس دانشگاه عوض شد و این اصولگرایی‌های تندرو، شبه پایداری چیا و اینها همه کاره دانشگاه و وزارت علوم شدن. الان داریم میبینیم دیگه اخراجایی که دارن میکنن، تنها هنرشون این هستش که مثلا نیروهای امنیتیشون مثلا توی کاریدورهای دانشکده ها مثلا حجاب رو برقرار کنن. تنها رسالتشون این هستش. کسانی که الان مسئولیت‌های جدید رو توی دانشگاه پیدا کردن، تا قبل از اون یه درجه‌ای از تعقل وجود داشت و ما هر از گاهی دور همدیگه جمع می‌شدیم به دعوت هیئت رئیسه دانشگاه و یکی از موضوعاتی که حدود 30-40 نفر اساتید دانشگاه تهران ظرف یکی دو سال آخر حکومت آقای روحانی، مثلا از 1399 1400 1398 بررسی می‌کردیم، فروریزی و کاهش و افت سرمایه اجتماعی بود و بحثایی که اونجا میشد خیلی بحثای جالبی بود، چون این سرمایه اجتماعی فقط حکومت و نظام جمهوری اسلامی نبود که سرمایه اجتماعیش ریخته بود و اصلا جامعه اصلا هیچ اعتباری، هیچ احترامی، هیچ ارزشی دیگه واسه نظام جمهوری اسلامی قائل نبود. اساتید دانشگاه هم دچار همین مسئله شده بودن، روحانیت به درس وحشتناکی دچار این مسئله شده بود، پزشکامون هم شده بودن، مهندسامون هم شده بودن. ببینید ما با یه جامعه سالمی مواجه نیستیم. بنابراین کار من و کار آقای دکتر عطابکی و کار شما و کار اپوزیسیون فقط این نیستش که مسئله مبارزه با رژیم جمهوری اسلامی، نظام جمهوری اسلامی چجوری به جلو ببریم. ما یه مسئله بسیار عظیمتری داریم، یه درد بسیار بزرگتری داریم، اونم یه جامعه هستش که به شدت سرخورده از گذشته و به شدت ناامید از آینده و همه چی براش تحت زیر سوال. اگر آقای دکتر عطابکی به من اجازه بدین، من از در واقع میخوام یه لحظه ترتیب رو رعایت نکنم، یه سوالی از آقای دکتر زیبا کلام بپرسم از این قسمت و بعد برگردم به شما در ادامه این سوالی که میخوام بپرسم. آقای دکتر زیبا کلام، شما میفرمایید که جامعه بیماره، اما آیا به نظرتون این حکمرانی بیمار نبود که جامعه رو بیمار کرده؟ یعنی اگر خاطرتون باشه یک لایوی ما داشتیم با آقای دکتر زیدآبادی روی بحثی که آیا جمهوری اسلامی در مسیر فروپاشی شوروی داره پیش میره. من اونجا عرض کردم که ما با بحران هویت روبرو هستیم. شما فرمودین که شما قائل به بحران هویت نیستین، این مفهومی که داره مطرح میشه. اما واقعا اگر ما نگاه بکنیم اون نسلی که در دهه پایانی شوروی بودش هم خیلی شباهت داره به نسلی که شما میفرمایید الان در جامعه ایران هست. و چرا این اومده و شما دهه 70، دهه 80 دیگه، حالا حتما دهه 90 عکسی که از روز ویدیویی که از اول مهر خب پخش شد گویای خیلی از موضوعات هستش. چرا به این نقطه رسیده؟ خب به خاطر که یک حکومتی اومده کل تاریخ از 40 سال پیش این مملکت رو همه رو برده زیر سوال. یعنی یه جوونی داره توی یه مملکتی متولد میشه که نه فقط تاریخ 40 سال، یعنی قبل انقلاب که همه تاریخش رو کلا داره نفی میکنه، بعد انقلابش هم که همه رئیس جمهور قبل از این رئیس جمهور رو داره نفی میکنه. یعنی به نظر خودتون آیا این شرایطی که امروز از جامعه بیمار یاد میکنیم این نشأت گرفته از یک حکومت بیمار نیستش و دوباره ما برمیگردیم به همون راهی که بخوایم جامعه سالم بشه باید اون حکومت رو اصلاح بکنیم؟ یعنی حالا اصلاح نه به معنی اصلاح طلب، یعنی از اون حکومت باید گذار بکنیم که این جامعه بتونه توی یک مسیر صحیحی برگرده. ببینید احمد آقا، قبل از هر چیز ما مردم ایران، ما ایرانیان، مایی که حالا حکومتی نیستیم، ما نباید مثل حکومت جمهوری اسلامی رفتار بکنیم.
احمد بخشیته، آقای دکتر عطابکی، صادق زیباکلام، ما نباید مثل حکومت رفتار بکنیم. بزرگترین نقص حکومت جمهوری اسلامی، بزرگترین ایراد مشکل نظام جمهوری اسلامی این هستش که صورت مسئله رو که مشکل داره قبول نداره. ببین بزرگترین بدبختیه. ببین فرانسوی‌ها قبول کردن که آقا این چیزی که جوونا رو آورده تو خیابون تبعیضی که دارن حس میکنن، حالا بی خودی حس میکنن، با خودی حس میکنن، ولی تبعیض هستش که اینا رو اینجوری به عصیان کشیده. فرانسوی‌ها قبول کردن احمد آقا که مشکل دارن. رهبران جمهوری اسلامی اولین بدبختی و بزرگترین بدبختیشون این هستش که اساسا قبول ندارن که مشکل دارن. ببینید من شما نباید مثل نظام جمهوری اسلامی رفتار بکنیم. این سخن من که ما درد داریم، ما مشکل داریم، ما با یه جامعه بیمار طرف هستیم، ما اول از همه باید بیایم این رو بپذیریم. آیا آقای دکتر عطابکی، آیا آقای دکتر احمد بخشیته، آیا اینها هم قبول دارن که جامعه ایران، جامعه کنونی ایران یه جامعه واقعا بیمار هستش؟ من با تمام وجود معتقدم که جامعه این معلول هستش دیگه. علت چی هست؟ خب نه، حالا اجازه بدین. اول باید صورت مسئله رو بپذیریم. بعد که صورت مسئله رو پذیرفتیم که ما با یه جامعه بیمار طرف هستیم، بعد اون وقت باید به خودمون بگیم که چی باعث بیماری این جامعه شده. آیا جامعه انگلستان هم بیماره؟ آیا هند هم بیماره؟ آیا ژاپن هم بیماره؟ آیا کره هم بیماره؟ به نظر من خیر. این جامعه مشکلات دارن ولی هیچ کدومشون بیمار نیستن. مشکل جامعه ایران فقط این نیستش که ما مشکلات داریم، مشکلات اقتصادی داریم، سیاسی داریم، روابط خارجی داریم و بیمار جامعه ما. بله یقینا این بیماری رو خداوند عزت خلق نکرده و برای ما نازل نکرده. این بیماری محصول رفتارهای منه، محصول رفتارهای وحشیته هستش، محصول بزرگتر از همه و بالاتر از همه محصول رفتارها و عملکرد نظام جمهوری اسلامیه. ببینید اینو اگر ما بپذیریم اون وقت میریم به سراغ این که درد داریم. بابا جون این درد چجوری باید مداوا بکنیم؟ ولی شما ممکن اصلا نپذیرید. شما ممکن بگید نه آقا چون زیباکلام چرت داره میگه. کجا جامعه بیماره؟ جامعه خوب هستش و همین حکومت اگه سرنگون بکنیم، واژگون بکنیم، یه حکومت دموکراتیک مردمی بیاد، اون بیماری هم که زیباکلام میگه یه شبه حل خواهد شد. ولی اینجوری نیست. متوجه شدم. ممنونم. آقای دکتر عطابکی، من این جامعه بیمار رو از شما هم میخوام بپرسم، چون توی زمان فروپاشی شوروی فکر میکنم شما تو در واقع همین منطقه حضور داشتین، اما قبلش اون سوالی که پیشتر صحبت کرده بودیم رو میپرسم و بعد به این برمیگردم. و اینکه حقیقتش من آخرم پاسخم رو نگرفتم که این که فرمودید میشه خیابون رو منضبط کرد. اگر بخوایم توی فضای عینی صحبت بکنیم نه ذهنی، چقدر وجود داره؟ شما گفتین که توی بحث زن زندگی آزادی، ببینید وقتی که جنبش زن زندگی آزادی مطرح شد، خب خیلی ها حتی در واقع اندیشمندان سیاسی هم اومدن از عبارت انقلاب استفاده میکردن، در حالی که این حداقل میتونستیم بگیم که بر اساس هر دو تا چارتای روی مفاهیم سیاسی هم ما نمیتونستیم از مفهوم انقلاب استفاده بکنیم و به نظر میرسه که هیجانات حتی روی فضای در واقع آکادمیک ما هم تأثیر گذاشته بود. من الان سوالم دقیقا همین موضوع برمیگرده که واقعا اگر این خیابون، من قبول دارم که خیابون تو بزنگاه خودش میتونه راه خروج باشه، اما تو شرایطی که امروز هستیم چه راهی وجود داره و چطور شما میتونین به این برسین که خیابون شرط لازمه و ما میتونیم خیابون رو منضبط کنیم، در حالی که خود اپوزیسیون یا حداقل کسانی که فراخوان، حالا چه داخل چه خارج بودن، خودشون نتونستن خودشون رو منضبط کنن؟ ببینید جناب دکتر بخشیده، باز من مطمئنا این دفعه قول 100% میدم، به پرسشتون پاسخ میدم. اجازه بدید باز از آخر به اول برسم، از اول صحبتتون به آخر برسم. ببینید جناب دکتر زیباکلام، ما درسته که در ایران زندگی نمی کنیم و شما در ایران زندگی می کنید، اما ما پناهندگان 40 سال پیش نیستیم و این جمعیت همینطور رو به افزایشه.
من شاهد همین جور مهاجرت یا پناهنده شدن گسترده ایرانیان هستم و جوانها. یعنی ماها که در حقیقت 40 سال از پناهندگیمون میگذره و بسیاری از ماها در حقیقت داریم در دوران تقاعد به سر میبریم، ما با یک نیروی تازه نفسی روبرو هستیم که اینها رو وقتی رصد میکنیم، اون بیماری که شما بهش اشاره کردید ما میتونیم ببینیم از نزدیک. طرف دیروز در قزوین، تهران، تبریز بوده، امروز در استانبوله. من میتونم ببینم این تازه اومده دیگه. این که دیگه 10 سال و 15 سال 20 سال تو اروپا نبوده. شعارهایی که داری میده شعارهای بسیار بسیار رادیکالتر از شعارهایی که تورج عطابکی داری میده. هنجارهایی که زیر پا میذاره بسیار بسیار گستاخانه‌تر از اون چیزی که تورج عطابکی داره میکنه. در حقیقت ما حیران میمونیم. این جماعتی که رو به افزایش شمارشون و حرفهاشون، واژگانشون، بحثاشون تازه است، ما هم شاهدیم. کافی نیست در مسقط الرأس تهران نشستن و اونجا ما هم اینجا اینو میبینیم. داریم جمع این پناهندگاه. من تو این تظاهراتی که در 1 سال گذشته شهرهای مختلف اروپا بوده حضور داشتم، خیره شدم، رصد کردم به این جوانها. یه گوشه واسطم فقط نگاه کردم اینا چی میگن، چه شعارهایی دارن مطرح دارن میکنن که با شعارهایی که ما مطرح میکردیم، ما میزدیم، چقدر تفاوت میکنه، رفتارشون چقدر تفاوت میکنه. بنابراین من با شما هم دلم، بیمار جامعه ایران، این جامعه بیماره و این جامعه مداوا نیاز به درمان داره. مثل اون زمان قدیم میگفتن مام میهم بیماره. این نیستش که منم همه تخم مرغا رو تو سبد نمیذارم که فردا اگر که این حکومت بره گل و بلبل. نه، ما در حقیقت راه بسیار بسیار بلندی در پیش داریم. ما در حقیقت باید سطوح مختلف باید کار کنیم که اعتماد رو به این جامعه برگردونیم. من هفته گذشته یک سخنرانی داشتم در مورد همین بینش و در مورد در حقیقت چگونه میتوانیم برسیم به یک وضعیت بهتر. اشاره کردم که چگونه ما میتونیم این فضای مجازی سالاری رو از میان برداریم. نه اینکه چیز بدیه، همین الان من با شما دارم از طریق اینستاگرام صحبت میکنم، اما اگر اینو محدود کنیم، این تمام در حقیقت بازنمود خودمون رو، ریپرزنتیشن خودمون رو محدود کنیم به این فضای عمومی، به این فضاهایی که در حقیقت شبکه‌های اجتماعی، چقدر میتونه در حقیقت این زیانبار باشه. ما باید دنبال زدودن این سالاری، این شبکه سالاری و فضای مجازی سالاری در حقیقت حرکت کنیم. یکی از کارهایی که ما میتونیم بکنیم این اون چیزی است که شما هم آگاه هستید، مسئولیت پذیری و اکانتیبیلیتی ماست. همه ما، من، شما، جناب بخشیده و همه ما تو فضاهای مجازی، ما باید با نام، نه با نام تورج عطابکی یا دکتر زیبا کرام، با نام در حقیقت اون تفکرمون، اون نحله اندیشمون بیاییم بگیم. جمعیت احرار باید بیاییم ما بکنیم. این جمعیت احرار مرجعیت ایجاد میکنه، نه جمعیت، نه 2 جمعیت، نه 3 جمعیت، بلکه هر چقدر بخوان جمعیت بیارن، ولی باید این مسئولیت پذیر باشه. این مسئولیت پذیر باید در حقیقت غایتمندی رو به جد بهش بیاندیشه. این نباشه که فقط حرف بزنه به عاقبت کار، به حرف. اگر شما امروز رفتید فلان منشور رو امضا کردید در فلان دانشگاه، یادتون باشه که امروز اگر سه‌شنبه است، سه‌شنبه دیگه چه کار خواهید کرد، سه‌شنبه بعدش چه کار خواهید کرد. آیا شما یه افق دید بلند مدت دارید یا ندارید؟ این افق دید بلند مدتتون کجاست؟ این در حقیقت یه چیز که نشون میده که کسی که میاد توی عرصه کنشگری باید عاقبت کار خودش هم ببینه. عاقبت کار این که نه اینکه 2 ماه دیگه میرن، نه اینکه 3 ماه دیگه رفتن اینجا بهشت میشه، نه اینکه ما خیلی عظیم متخصصان داریم اینجا رو ما از این ور به اون را میکنیم. نه، راه بسیار بلندی داریم، توهمم ایجاد نکنیم بگیم. اما یکی از کارهایی که من اشاره دارم میکنم تو این زمینه، گفتم اگر خیابان مهمه، حالا میخوام برسم دقیقاً به پرسش دکتر بخشیتی عزیز، اگر خیابان مهمه، این خیابان به گونه مهمه. یه زمانی شما با سازمان هاتون میایید تو خیابون،
با انجمنهاتون میایید خیابون که در حقیقت جمهوری اسلامی این رو دریغ کرده، به هیچ رو نمیپذیره. جناب دکتر زیبا کلام عزیز، شما شاهد زنده هستید. داستان 4 سال پیش نیست، داستان 5 سال پیش نیست، داستان 40 سال این سازماندهی رو نمیپذیره. مثل جن از بسم الله از خیابان میترسه و اجازه نمیده. فقط ما تظاهرات خیابانی داشتیم به نفع حکومت با حکومت، هیچ گونه حزبی رو اجازه نداد. از حزب آقای بازرگان بگیر تا اون حزب تا اون حزب، تا هیچ گونه در حقیقت تحزبی رو قبول نمیکنه. چرا؟ به خاطر اینکه امت میخواد، امت بیشکل میخواد، امتی که بیعت میکنه، نه اینکه امت منضبط در سازمان ها و سندیکاها و نهادهای مدنی رو قبول. اصلا مدنیت رو به تعبیری که من و شما و دکتر بخشیت قبول داریم قبول نداره. ما رو غرب زده میدونه، ما رو لیبرال میدونه و متاثر از افکار غربی میدونه، بنابراین اجازه نمیده. من در این تردید ندارم، نه امروز نه دیروز نه فردا، اجازه هیچ گونه تشکلی رو نخواهد داد. حتی وقتی که سلاب پرزور هم باشه اجازه نمیده، به خاطر اینکه اون تعلقات الهیش اجازه نمیده که این رو بدونه. هر گونه در حقیقت این رو جلوش میگیره. اما این مرجعیت رو میشه مرجعیت اندیشه درست کرد برای مردم. همونطور که مگه مشروطه خواها انجمنهای در حقیقت احزاب سیاسی گسترده داشتن، از 4 تا انجمن نمیدونم اینجا و آنجا گرفته بگذریم، ما هیچ حزب سراسری ایران که نداشتیم در جریان مشروطیت. در جریان انقلاب اسلامی 1357 هم ما نداشتیم، اما اندیشه مرجع داشتیم. ما باید اندیشه مرجع با بینش درست کنیم، بینشی که بگه ما یکی از خواستای این بینش رواداریه. ما نمیخوایم پشتبان مدرسه رفاه درست کنیم، یک بار کردیم دیگه نمیخوایم بکنیم این رو. ما میخوایم رواداری به اون درجه بشه که وقتی هم آدما اکانتبل باشن، پاسخگو باشن، و هم در حقیقت جای خودشون رو بین مردم داشته باشن. این داستانی که ما میخوایم بریم و از تیر برق آویزون کنیم و از این داستان، از این در حقیقت روزخوانی ها، از این داستان بیهودگویی ها باید به گونه‌ای در تمام صحنه ها پرهیز کنیم. این پرهیز کردن ها در کنار در حقیقت مسئولیت پذیر بودن ها، الهام بخشی ها، ارتباطات گسترده، انطباق های بجا، در حقیقت زمینه رو باز میکنه برای آشتی ملی به معنای در حقیقت چشم نبستن در اکانتیبیلیتی و پاسخگو بودن البته، و این فضا رو برای رواداری باز میکنه و این امید بخش برای این مردم که بله، آینده ایران سوریه نیست. این در حقیقت دروغ محضه که یا ما یا سوریه. نه، سوریه هم میتونیم نباشیم و میتونیم از این نظام گذار کنیم، اما بینش داریم. آقای دکتر من قبول دارم که این دو قطبیه اندیشه است. من و شما آقای صادق زیبا کلام و آقای دکتر بخشیتی کنار همدیگه میاییم، یک انجمنی درست میکنیم به نام انجمن مثلا رهاورد فلانجا درست میکنیم و با مسئولیت این انجمن حرف میزنیم و پاسخگو خواهیم بود در برابر این انجمن و بینش رو در حقیقت توضیح میدیم و این مردم است. من با حرف شما کاملا موافقم، آموزش مهمه. در حقیقت این مبارزه اجتماعی ماست، این مبارزه سیاسی ماست که در بطنش آموزش رو نهفته است. اون ایرانی که میخواد درست بشه بعد از فروپاشی جمهوری اسلامی درست نمیشه. آقای زیبا کلام میدونم با من همدلید. اون ایرانی که درست میشه از الان در جریان این مبارزه داره درست میشه. در جریان این مبارزه باید ارزش‌ها، سیستم بگیم اخلاق مهمه، دروغ نگیم، فریب ندیم آدم‌ها رو، اینا مهمه. نه اپوزیسیون فریب بده و نه فریب حکومت رو بخوره. اینها رو در حقیقت باید هم آموزش بدیم و هم عمل کنیم. عمل کردن به این جریان میتونه محفل‌های مرجع ایجاد کنه که این در حقیقت برای مردم الهام بخش باشه. با این مراجع، با این در حقیقت مراجع فرهنگی است که ما میتونیم، مراجع فرهنگی سیاسی است، من نمیخوام سیاست زدایی بکنم، با این هاست که ما میتونیم بیایم اینجا و این رواداری. اینم خدمتتون بگم که من از جمله کسانی هستم که معتقدم هر گونه دگرگونی در ایران
مستلزم یک همگرایی بسیار بسیار گسترده است در ایران. طیف های مختلف رو باید در بر بگیره و اگر کسی خودش رو آماده نکرده باشه برای اینکه این همگرایی رو پاسخ مثبت بهش بدن از همین الان و بگه ایران آینده برای همه جا هست، هر کس به بضاعت خودش، و این رو در عمل الان پیاده نکنه، به نظر من باخته. آقای دکتر عطابکی، من فکر می‌کنم که شما هم میخوان اصرار کنن که باز برنده هستن، خب برن، ولی من فکر میکنم بازنده. من ببخشید وسط فراموشیت شما اومدم. من احساس میکنم که شما هم البته یک خوشبینی رو دنبال میکنید و خب نتیجه اون خوشبینی همین رواداریه هست، چون حداقل پارسال وقتی که جنبش زن زندگی آزادی شروع شد ما موجی از برچسب زنی ها رو میدیدیم. یعنی من خاطرم هستش که یک پست گذاشتم همون شاید هفته دوم سوم بود، همون چند روز اول با آقای دکتر زیبا کلام من یک گفتگویی انجام دادم، تلفنی منتشر کردم و چقدر ایشون فکر میکنم معدود، اگر نخوام میگم تنها، اما حداقل میتونم دیگه بگم معدود از اساتید و بزرگوارمون درست گفتن آقا هیچ اتفاقی نمیفته، ولی انقدر اومدن حالا پایین همون پست توی دایرکت بعد و بیراه گفتن که مثلا شما آدم و نظام این که دارین میگین هیچ اتفاقی نمیفته دیگه. یا وقتی من یادم مثلا اومدم از خشونت پرهیزی یک پست گذاشتم که چقدر اومدن گفتن که شما آدم نظامی، ما باید بریم نمیدونم تخریب شرافتمندانه و میدونید توی مثل توی شرایط صلح الان، تو شرایط صلح شما هم خیلی خوب رو بحث رواداری میگین، اما وقتی که توی اون فضای خاص قرار میگیره باز به نظر میرسه که خود اپوزیسیون، حتی خود اپوزیسیون طیف‌های خودش هم با خودش خیلی همدل و همراه نمیاد. اما میخوام سوالم رو دیدید من یه نکته‌ای بگم بفرمایید. در موردی که الان گفتید که الان زمان صلح، من هم در رواداری میگم. من شما عرض نکردم، من کلی دارم یعنی طیفی که من نخستین کسی بودم که مسئله منشور رو مطرح کردم. من نخستین کسی بودم منشور رو مطرح کردم و گفتم بدون یک و در اون منشور از رواداری نام بردم. آنچه که هم گفتم که هنوزم برای این خیزش یه خیزش اعتراضی انقلابیه. بذارید این سر انقلابش همین الان تاکید کنم که نگید من حرفم عوض کردم. من معتقدم این خیزش یک اعتراضی انقلابیه تو یک فرایندی افتاده داره جلو میره، بازگشت پذیر نیست. ته این داستان چه هست من نمیدونم، اما میدونم بس داره به یک مسیر یه تحولات انقلابی منجر میشه. میتونه در حقیقت این تحولات انقلابی مسدود بشه، فروپاشی بیاد از این داستان ها. اما ویژگی این داستان که متفاوتش میکنه با جنبش سبز اینه که خیزش از اعتراض به انقلاب رسیده. یعنی بسیاری کسانی که در خیابان هستن دیگه دل نبستن به داستانی که این کار کردن. یعنی ما از سال 96 به این طرف چوبکاری داره میکنه، سنگ داره میخوره، تراشکاری داره میشه، این داستان صیقل داره پیدا میکنه از شعار اصولگرا، اصلاح طلب، دیگه پایین ماجرا بگیری، همین جوری داره میره. این باید رصد کنه که این یه تحولیه، توی تحول فکر سیاسی تو ایران داره میره که در حقیقت هم هوادار داره. این فرایند به دید من، شاید خطا بکنم، به دید من با توجه به آشنایی که از جنبش‌های اعتراضی دارم در حد جنبش مطالبه گری نیست. این در حد جنبش انقلابیه، پایان میخواد، گذار میخواد. حالا صفت‌های مختلف شما ببخشید، گذار مسالمت‌آمیز که من و شما بهش اعتقاد داریم، کسانی هستن که به این اعتقاد ندارن، تلاش میکنیم اونا رو متقاعد کنیم که به این داشته باشن و از این دست و از این دست. ولی میخوام یه چیزی اشاره کنم که رفتار آدم ها در همین یک سال گذشته نشون داد که کسانی مثل من که به این همگرایی اعتقاد داریم، چون منم مثل شما در حقیقت مورد مظلوم بودم به کرات. چرا شما اسمتو پیش اون گذاشتی؟ چرا اسمتو در اون اعلامیه گذاشتی؟ چرا با اون کردی؟ متوجه نبودن. دلیل این کار اینه که من گمان میکنم بدون این تنوع، بدون این تکثر چیزی نیست. همون موقع هم من از حتی
در تمام صحبتام از بیانیه آقای موسوی دفاع کردم. از بیانیه موسوی دفاع کردم. فکر کردم بدون هواداران موسوی، بدون این نهله از اندیشه اصلاح طلبی که بند نافش بریده، بدون کسانی که آقای تاجزاده رو در حقیقت حمایت میکنن، ما نمیتونیم از اینجا رد بشیم. ممنون. ببخشید که من توی این لایو رو خب هم با شما هم با دکتر زیبا کلام صحبت کردم، اجازه گرفتم اولش که خب وسط فرمایشاتتون بعضن وارد بشم و بتونیم لایو رو با سرعت زیادی پیش ببریم و روی 1 ساعت تموم بکنیم. حالا 1 ساعت که گذشتیم، اما اینترنت آقای دکتر زیبا کلام خیلی خوبه. من یه سوال دیگه هم اگر موافق باشین توی جمع‌بندی، امشب اینترنت شما خوب شده، توی جمع‌بندی این بحث پیش بریم. آقای دکتر، شما تو همون عرض کردم تو اون فایل صوتی هم که ابتدای همون آغاز اعتراضات جنبش زن زندگی آزادی هم بود، شما خب خیلی دقیق فکر کنم خیلی واقع گرایانه این موضوع رو تحلیل کردین و اینکه نمیدونم چقدر شما با من موافق باشین، اما به نظر میرسه که بخش قابل ملاحظه‌ای از مردم تو ایران مقلد سیاسی هیچکی نیستن. یعنی نه مثلا نگاه میکنن اصلاح طلبها چی میگن، نه نگاه میکنن براندازا چی میگن، نه نگاه میکنن جمهوری اسلامی چی میگه. یه مطالبه خیلی جدی دارن که یک زندگی نرمالی میخوان داشته باشن. یعنی اگر اون زندگی نرمال تحقق پیدا بکنه، شاید مدل حکومترانی هم بره تو اولویت مثلا دوم اون طیف بخش قابل ملاحظه ای از جامعه. اما خب همه اونها یک سوال مشترکی هم دارن دیگه، اینکه خب ما چه کار کنیم که به اون مسیر برسیم. یعنی خب ما رفتیم تو خیابون که خب ما رو یا دستگیرمون کردن، یا زدن چش بچه‌مون رو کور کردن، یا بچه‌مون رو کشتن، یا الان بردن یکی رو کشتن، خانواده‌اش هم بردن دوباره زندان. میدونید این سوال آخرش اگر بخوایم توی جمع‌بندی این لایوی که امشب گذاشتیم، و من واقعا خیلی استفاده کردم از محضر اساتید بزرگوارم و واقعا هم عذر میخوام اگر که اومدم وسط فرمایشاتتون، ولی چون من کامنت ها رو هم نگاه میکردم، پرسش ها رو در واقع این جسارت رو انجام دادم که میخواستم دیدگاه ها رو مطرح بکنم. اما به نظر شما آقای دکتر، با همون نگاه واقع بینانه‌ای که دارین، من میخوام بدونم که چه راهکارهایی رو پیشنهاد میکنید که بشه یک گذاری شکل بگیره از این شرایط به سمت همون زندگی نرمال. خب من چند تا نکته رو خیلی سریع بگم که دیگه خیلی طولانی نشه. من اولا خوشحالم که واقعا اینو از باب تعارف نمیگم، ولی امیدوار شدم، خوشحال شدم که به هر حال منم یه چیزای سرم میشه وقتی که آقای دکتر عطابکی گفتن. منم اتفاقا جامعه ایران رو جامعه بیماری میدونم، خیلی جامعه سالمی نیست از جهت انسجام فکری و اینها. نشون میده که حالا پس خیلی هم من ظاهرا بیرا و در انحراف نیستم. این یه نکته. نکته دوم این که من خیلی با برداشت آقای دکتر عطابکی در مورد این که نظام جمهوری اسلامی یک نظام دینی هستش، به امت فکر میکنه، نمیدونم اینا، من خیلی اینا رو نمیدونم، خیلی قبول ندارم. نظام جمهوری اسلامی یک نظام ایدئولوژیک است. درسته که تحت برچسب لیبل شریعت است، ولی هیچ جور نمیتونیم بگیم این نظام اسلامی است وقتی میبینیم که چقدر دستش در دست روسیه هستش، چقدر دستش در دست چین هستش، چقدر کره شمالی براش مثلا و غسل هازا. نمیشه روسیه، پوتین، چین و کره شمالی رو هیچ جوری نمیشه با اسلام یک پیوندی زد. یعنی این که ما بگیم این اسلام هست میریزه در حقیقت با مشکل مواجه
میشه. بگذاریم رفتاری که با اهل سنت در داخل کشور داره دیگه حالا روسیه رو بذاریم کنار، بگیم حالا اون یه مسائلی هست اجتناب ناپذیره، چین رو بذاریم کنار، نمیدونم اینها، ولی رفتاری که با اهل سنت در زاهدان داره دیگه این که دیگه آفتاب آمد دلیل آفتاب گر دلیلت هست از روی رحمتا، چجوری نظامی میتونه بگه من اسلامگرا هستم، من امت برام مهمه، من به فکر امت هستم و با اهل سنت اینجوری رفتار بکنه که جمهوری اسلامی داره رفتار میکنه. اما ببینید احمد آقا، اگر قبول بکنیم که جامعه از نظر روحی، روانی، سیاسی، اون اصطلاح بیمار، خیلی ها بهشون برمیخوره بگیم جامعه ایرانی جامعه بیمار است، چرا این مسئله مهمه؟ چرا این تشخیص مهمه؟ برای اینکه شما برمیگرده به اون پرسش مهم بنیادی که کردین، حالا برگرفته از اون کامنت هایی که داره براتون میاد که آقا بالاخره چه خاکی باید به سرمون بکنه، بالاخره آخر حرف حساب چی آقای زیباکلام؟ میگی چیکار باید بکنیم؟ بریم به خیابون، نریم خیابون، بریم به سمت سرنگونی، نریم به سمت سرنگونی، بالاخره چیکار باید بکنیم؟ ببینید این یافتن یا رفتن به دنبال چه باید کرد، این بسیار مهم هستش. چرا؟ که تشخیص بدیم که ما چه جور جامعه‌ای داریم. ببینید بذارید واضح‌تر بگم، یکی از دلایل این که چرا پذیرش این که جامعه ما جامعه خیلی نرمالی نیست، چرا این پذیرشش مهمه، این هستش که در جریان انقلاب مهسا ما شاهد بودیم که هر کس که میمد گفتش که آقا این انقلاب نیست، اگر شما به دنبال سرنگونی نظام هستید، راهتون، مسیرتون و اساسا هدفتون هدف درستی نیست که میخواین سرنگون بکنید. متهم به وسط‌باز میشد، متهم به منافق میشد، متهم به وابستگی به نظام جمهوری اسلامی میشد، متهم به انواع اقسام این چیزا میشد. اتفاقا این یکی از همون سیمتوم های، یکی از علائم بیمار بودنه. آخه چرا اگر کسی به اسم صادق زیباکلام معتقد به سرنگونی نظام جمهوری اسلامی نیست و فکر میکنه راه دیگری باید با وجود داشته باشه، آخه چرا ما باید بگیم تو پستی، تو خائنی، تو مزدوری، تو سرسپرده‌ای، تو نمیدونیم این؟ چرا؟ آیا در جوامع پیشرفته هم اینجوریه؟ اگه کسی بیاد با ترامپ مخالفت بکنه مثلا بهش میگیم تو اینی اونی. اگه کسی بیاد با سوسیال دموکرات‌ها، با مکرون مثلا مخالفت بکنه، یا با حزب محافظه‌کار انگلستان مخالفت بکنه، یا با آقای مودی نخست وزیر هند مخالفت بکنه، ما انواع اقسام برچسب بهش میچسبونیم که تو مثلا مأمور سازمان سیاه هستی، تو انگلیسی هستی، تو فراماسون هستی. ببینید اینا مسائل اساسی و مهمی هستش. ببینید من معتقدم که راه رو ما تشخیص خواهیم داد، راه رو ما خواهیم رفت. کدوم راه؟ راه این که بالاخره این جامعه بیفته روی ریل توسعه سیاسی، توسعه اجتماعی، توسعه اقتصادی. چرا من انقدر امیدوارم؟ من الکی امیدوار نیستم. برای اینکه حکومت در حقیقت درست عمل نمیکنه. اما آقا مادام که این حکومت جمهوری اسلامی بر سر کار هست و مادام که مجموعی از سیاست‌های اشتباه، غلط، نادرست، خلاف مصالح ملی، حتی خلاف اسلام رو اصرار داره که به پیش ببره، شما مطمئن باشید مبارزه خواهد بود، شما مطمئن باشید خیابان خواهد بود، شما مطمئن باشید اعتراضات خواهد بود. بنابراین ضمن اینکه این حکومت داره به بقای خودش ادامه میده، ضمن اون مردم هم به تدریج متوجه میشن که راه درست مبارزه و رویارویی با این نظام کدام هستش. آیا سرنگونیش و واژگونیش راه درستیه، یا اینکه نه، این چیزهایی که مثلا امثال زیباکلام چه میدونم سازشکار فلان فلان شده میگن، یا این راه ها هستش که راه درستی است. ببینید همین الان یه مثال ساده من برای شما میزنم. 4 ماه پیش،
5 ماه پیش، 6 ماه پیش، 10 ماه پیش محبوبیت اپوزیسیون خارج از کشور، محبوبیت شخص رضا پهلوی چقدر بود، محبوبیت گلشیفته فراهانی چقدر بود، محبوبیت خانم مسیح علی نژاد چقدر بود و امروز محبوبیت اینها چقدر هستش. 5 ماه پیش، 6 ماه پیش، 7 ماه پیش باوری که در ایران وجود داشت، حالا من به خارج از کشور فعلا کاری ندارم، ولی باوری که در ایران وجود داشت که آقا ما باید اینا رو دنبال بکنیم، اینا ناجی هستن، اینا منجی ما هستن، چقدر این احساس در ایران وجود داشت و امروز من آمار ندارم ولی عرض کردم با مردم در تماس هستم. من اتفاقا امیدوار هستم چون اینجوریام نیستش که مردم کاملا گیج شده باشن، بغض زده شده باشن، مات شده باشن. نه، ما آروم آروم به اصطلاح افتان خیزان، من فکر میکنم مردم هم دارن به جلو میان. ممنون. آیا یعنی شما هم معتقدید که جامعه ایران بیمار شده، هم اما معتقدین که یک امیدی به بلوغ جامعه ایران هم وجود داره، درسته؟ قطعا اینجوریه. ببینید انقدری که به من 6 ماه پیش، 7 ماه پیش، 8 ماه پیش فوش میدادن تو فضای مجازی که چرا نمیپیوندی به مردم، چرا نمیای جلو، بذار کنار، بیا به مردم بپیوند. ببینید الان خیلی کمتر به من فوش میدن. میزان فحاشی که به من میشه یک مقدار قابل توجهی از نظر خودم به نظر من کاهش پیدا کرده. البته من اینو همیشه گفتم من 2 گروه دشمن دارم، 2 گروه که به من فحاشی میکنن، شاه‌اللهی‌ها و حزب اللهی‌ها. حزب اللهی‌ها همچنان محکم نیرومند دارن میکوبن برا، ولی اونایی که شاه‌اللهی هستن به دلیل سرخوردگی از اون طرف یه مقداری دارن فکر میکنن که این بدبخت نیست که یه چیزایی رو خیلی هم بیرانه میگفت. آقای دکتر زیباکلام، چون من به شما خیلی ارادت دارم، ترکش های این دو طیفی که گفتین همواره به سمت من بله به سمت شما میخوره. شما به هر حال موضوع رو وابسته هستین یه جورای دیگه. آقای دکتر عطابکی، شما برای جنبندی این گفتگو و اینکه واقعا چه راهکارهایی میتونه ببینید، اول بذارید یه نخست اشاره بکنم که این صحبت دکتر زیباکلام درباره الهی بودن این حکومت و ایدئولوژیک بودن این حکومت، ببینید پرگماتیسم مستتر در رفتار این حکومت به هیچ رو به این معنا نیست که این حکومت میتونه الهی نباشه یا باشه. یا حکومتی که در حقیقت الهیه، ایدئولوژیکه، توتالیتره، میتونه به شدت هم پرگماتیست باشه. ما حکومت آلمان هیتلری رو داشتیم، البته من همسعی نمیخوام بکنم، حکومت استالینی رو داشتیم که بسیار بسیار در حقیقت یک دست و توتالیتر و ایدئولوژیک بودند، اما به غایت پرگماتیست بودند و تونستن از تو تنش‌های بین‌المللی با این نرد عشق ببازن، با اون قدرت نرد عشق ببازن. چرا؟ به خاطر اینکه حفظ وضع قدرت موجود، این داستان در حقیقت بسیار بسیار مهمه و نباید در حقیقت وضع موجود تغییر بکنه. به همه چی هم اوجب واجبات در حقیقت به نوعی حفظ نظام. بنابراین به این معنا من معتقدم همچنان این حکومت الهیه. در مورد اون اشاراتی هم که شما فرمودید اهل سنت، من اجازه بدید که جسارتا خدمتتون بگم که وقتی میگیم الهیاتی به این معناست که یک خوانش کاملا ویژه‌ای از الهیات داره، الهیات فقاهتی، الهیاتی که این خوانش رو از خوانش‌های دیگه در حقیقت جدا میکنه. این از این. حالا از من آغاز صحبتم گفتم که من مقدمه رو میذارم، مؤخره صحبت میکنم و جنبندی رو اینجا میذارم. چند ماه پیش ما در خدمت شما بودیم جناب زیباکلام، من اشاره کردم، گفتم بیاین مشق شبمون رو بنویسیم، بیاین فکر کنیم، بیاندیشیم و ببینیم کجا میریم. این شعله‌ای است که من و شما به تن کردیم. این آرزوی منه در دانشگاهی تدریس کنم
که شما همکار من باشید، از اتاقم در بیام با شما سلام علیک کنم. و این شعله‌ای است که ما هم مدرسیم و هم پژوهشگر تنمون کردیم. پژوهش کنیم ببینیم راه خروج از این بحران چیه. اون موقع من خدمتتون عرض کردم که مشق شبمون رو بنویسیم، خوبم بنویسیم، بریم جلو، ببینیم واقعا بر اساس تجربه کشورهای دیگه و تجربه خودمون پاسخ به این معضلات چیه. نمیدونم نیست، حتما پاسخ داره، فقط این پرکاری و در حقیقت از من و شما میخواد که بریم این راه رو پیدا کنیم. من کار خودم رو دارم میکنم جناب زیبا کلام، من دارم میکنم در با همین صحبت هایی که خدمتتون عرض کردم. من دنبال این هستم که ببینم که در تاریخ معاصر ما بینش چگونه نشسته، مرجعیت چگونه نشسته، همگرایی چگونه نشسته و تبلیغ میکنم اینو. مبلغ این هستم که در حقیقت اگر ما در حقیقت معتقدیم که وضع موجود هممون نگران کرده، خب اگر وضع موجود خوب بود که ما نگران نبودیم، اگر ما نگران دستاندازی روس و چین و امارات متحده و عربستان سعودی و ترکیه نبودیم، خب این وضعیت اینطوری نبودش که. ما نگران هستیم، چون نگران این وضعیت هستیم این فرایندی که وجود داره ما رو نگران داره میکنه که داره مملکت سوق داره میبره به سمت یک شرایطی که قابل پیش بینی نیست. شما به درستی میگید که این بیماره. آخه جناب دکتر زیبا کلام، بیمار که تا ابد بیمار نمیمونه، این بیمار یه روزی میمیره، این یه روزی فلج از بین خواهد رفت. من نگران این بیماری مزمن هستم که داره همینطور مزمنتر و مزمنتر داره میشه. چه بکنیم بعد این کار؟ بیایم همفکری بکنیم، عقلمون رو بذاریم جلو، تجربهمون رو بیاریم جلو بذاریم، بگیم برای رفتن از این وضعیت و کم هزینه تر راه رفتن از این وضعیت چی داریم، چی میتونیم بگیم، تاریخمون چی میگه. من نگاه میکنم میبینم خب سازمانگرایی ممکن نیست، امکان نداره. در پی بدیل سازمانگرایی رو من میام مرجعیت فکری میذارم، میگم که خب در زمان مشروطه هم اینو ما داشتیم، در زمان انقلاب 57 هم ما اینو داشتیم. ما کدوم حزب سراسری رو داشتیم؟ ما یک دوجین احزاب مسلح و غیر مسلح داشتیم که از اقبال همه مردم هم برخوردار نبودن. اتفاقا بسیاری از کسانی که سال 56 یا 57 اومدن حتی نام مثلا دکتر شاپور بختیار هم شاید نشنیده بودن، جوانهاشون. میخوام بگم این خدمتتون، میخوام بگم که این تجربیات رو ما داریم. مشق شبمون رو نه تنها شما جناب بخشیته جوان، من، هممون دست پیش این داستان، این مشق شب ماست. این مشق شب رو باید در حقیقت تو گفتگوهامون، تو پژوهشامون یه جوری بدیم. اگر داستان رو در همین صورت نگاه بکنیم، اینه که شما میفرمایید که داستان وضعیت کنونی، معتقدید که خب داستان گذار از جمهوری اسلامی به شکل سرنگونی رو نمیپسندید و معتقدید است. این بدیلی که دارید چیزی آیا جز صندوق آرای هست؟ آیا این صندوق آرا برای شما در حقیقت نوعی تقدس رو در حقیقت مقدس این صندوق آرا برای شما؟ این صندوق آرا چقدر کارکرد داره تو نظام‌های از این دست؟ آیا شما به نافرمانی مدنی هم میاندیشید؟ آیا شما این نوعی رو میگم جناب زیبا کلام، اصلا مخاطبم شما نیستید. من میخوام بگم کسانی که وضعیت آینده ایران رو به جد دارن رصد میکنن و نگرانن باید بیاندیشن و راه ارائه بدن که آیا خیابان تنها نباشه، در کنار خیابان چه گزینه ها، چه ابدال دیگه ای ما داریم که در حقیقت بتونه در تجمیع با هم دیگه این وضعیت، این امیدواری رو به مردم بده و از همه مهمتر در حقیقت این بضاعت این رو به مردم بده که آینده‌ای در آن انتظارشونه و میتونن از بستر بیماری که الان هستن بیرون بیان، عاملیت پیدا کنن، کنش‌پذیر باشن، بلندشن بیان اونجا و نقش بازی کنن. تو رخت خواب بودن، بیمار بودن دردی از درد ما رو دوا نمی‌کنه. این چیزی که من شما باید به این آدما بگیم که عملیات داشته باشید. چگونه عملیات داشته باشید بسته به اقلیم خودتون، مسقط الرأس خودتون فکر کنید که بهترین، درستترین وضعیت چیه. تجربه‌ای که من و شما میدیم به عنوان مورخ، به عنوان کسانی که با جنبش‌های اجتماعی آشنا هستیم، از این مردم میگیریم، از گذشتهشون
داریم بهشون میگیم، ولی هم مرتب داریم میاندیشیم، مرتب داریم این تجربه یک ساله خیزش اعتراضی انقلابی جنبش مهسا رو داریم رصد میکنیم، در کامیابی هاشو، ناکامی هاشو، دستاورد هاشو، این داستان انگزنی هاشو، تهمت زدن هاشو، افتراهاشو، همه رو داریم نگاه میکنیم و میگیم چیز. و این هم در نظر داشته باشید بسیار کسانی که در حقیقت در وضعیت کنونی هستن و شما رو در حقیقت خطاب قرار میدن، اتهام به شما میزنن، سرنگون خواهان نیستن جناب دکتر زیبا کلام. کسانی هستن که در حقیقت میخوان فضا رو چنین کاری بکنن که این انشقاق رو ایجاد بکنن، انشقاق رو ایجاد کنن که تورج عطابکی نتونه بشینه با صادق زیبا کلام صحبت کنه، بگن یه دریایی بین این ما هست وجود داره ولی این دریا پرشدنی نیست. خب ما باید اینو قبول کنیم، این وجود داره. ما ممکنه درد دل هامونو به هم دیگه بگیم، ممکنه دلخوری هامونو به هم دیگه بگیم، ممکنه بگیم، اما من میدونم ایرانی که میخوایم شکل بدیم به درایت شما هم نیاز داره، به تجربه زیستی شما هم نیاز داره. اما داستان من اونجا مونده که این مؤخره من مشق شبمون رو خوب انجام بدیم، بریم مشق شب بکنیم. ارادتمند شما. آقای دکتر زیبا کلام شما جنبندی. منم عرض دیگری ندارم و فکر میکنم به اندازه کافی به هر حال صحبت کردیم. بسیار از سرور عزیزم جناب دکتر عطابکی سپاسگزارم. شرایط بسیار دشوار، پیچیده، غیر طبیعی ما در ایران داریم درش به سر میبریم و صد البته احمد آقا که مسئولیت مستقیم این وضعیت متوجه سیاست‌های حکومت بوده، اما در عین حال من و دکتر عطابکی و احمد بخشیده هم نمیتونیم بگیم که خب دیگه بودور که واردور این حکومت این هم میشه ماحصلش. نه، ما هم به عنوان کنشگران سیاسی اجتماعی ما هم بایستی متوجه نقش آفرینی های خودمون باشیم که تو این شرایط خطیر، تو این شرایط دشوار تسلیم این شرایط نشیم. این جمله خیلی مهمیه. این شرایط نامطلوب ما رو وادار به هرج و مرج فکری نکنه. ممنون. من یادی هم میخوام بکنم از خانم فائزه، دکتر فائزه هاشمی، که آقای دکتر عطابکی شما فرمودین مشق کردن. واقعا اون لایوی که ما داشتیم با خانم هاشمی که خیلی با صراحت تمام تابستون قبل از اینکه اصلا این اعتراضات هم بخواد شروع بشه تو ماه مرداد بود، خیلی با صراحت تمام ایشون گفتن که ما باید نافرمانی مدنی بکنیم. من خودم نافرمانی مدنی مسالمت آمیز انجام میدم و این تنها راهیه که ما میتونیم. و خب خیلی شجاعانه، واقعا من فکر میکنم از معدود افرادی که خیلی شجاعانه و عملگرایانه واقعا مشق کردشین که توی خارج با داخل قطعا متفاوت هست. توی داخل کسی که انجام میده یا باید مثل آقای دکتر زیبا کلام از دانشگاه در واقع عضوش رو بخوان، یا مثل خانم هاشمی خب باید داخل بند باشه. و من امیدوارم که این نکته‌ای که خود آقای دکتر عطابکی فرمودن که این نخبگانی که در داخل ایران و در خارج ایران هستند بتونن انقدر به هم دیگه به یک همگرایی برسند و کمک بکنن که اون در واقع بهترین راه رو پیش روی مردم در ایران قرار بدن. خیلی ممنون که قبول زحمت فرمودین و شاگرد نوازی. دکتر بخشیده عزیز، دکتر زیبا کلام عزیز، یک پرسشی دارم. جناب دکتر زیبا کلام کی شما رو از بازنشستگی اخراج میکنن؟ قربان منو 3 سال نه بیشتر 5 سال پیش بازنشسته کردن. اون تو دانشکده حقوق هم برام تقاضای استاد ممتازی کرد، همین که چون دانشجو خیلی میخواستن با من کلاس داشته باشن، علیرغم بازنشستگی همچنان برای من کلاس میگذاشتن. اینم یه سنتیه تو دانشگاه تهران که خیلی از اساتیدی که بازنشسته میشن در صورتی که تقاضا براشون باشه ازشون همچنان براشون کلاس میذارن، رو بهشون حق و تدریس میپردازن اینا. منتها خب دیگه حالا پارسال اون قضایایی که اتفاق افتاده اینا
مهرماه گفتن که دیگه برای ایشون کلاس نگذارید و متاسفانه دیگه برام کلاس نگذاشتن. همدلیم با شما، با تمام قربونت استادای برم. دانشگاه. واقعا همدلیم. قربون شما خیلی باشه. ممنون شب همگی که وقتتون رو بخیر. از بینندگان عزیزمون هم خداحافظی میکنم. جناب بخشید عزیز، سپاسگزار شما. ممنون از شما. ارادت. خداحافظ. خداحافظ.